امروز قصد دارم که از کاسکو این درون رو بخرم بخواد DJI Mini 4 Pro دیگه 3 بیتری داره بال اکسترا بال داره دیگه اسکرین کنترل ریموت داره دیگه دوستان نازنین امروز یک درون خریدیم DJI Mini 4 Pro از کاسکو انشالله که بخیر روز دیگه ویدیوهای خوب بلده شما جور کنیم دیگه ویدیو را لایک سابسکرایب کنید حمایت کنید که ویدیوهای خوب بخیر بگیریم بلده شما نه دوستان بخیر DJI Mini 4 Pro Max گرفتیم از کاسکو انشالله که بخیر ویدیوهای خوب بلده شما بگیریم یا مشخصات چه سه بدر خب دوستان نازنین را بخیر انباکسینگ میکنیم دیگه که چی داره من ایخون یا بسم الله الرحمن الرحیم یا بسم الله الرحمن الرحیم دیگه هم پلاستیکاشی بخیر دیگه بخیر یعنی یک لاین سبز داره دیره اوکی you wanna do Oh, mashallah, bismillahirrahmanirrahim. دیگه باز میکنم یا بسم الله الرحمن الرحیم First time having a drone. unboxing a drone, yeah, that's the first time. اینجا بالای بالایش هسته یعنی دو پاکت بال داره اکسترا که اگه It got lost already. yeah and this is the batteries این بطریش هسته اما که شما که سبز unbox موشه یعنی دو بطری یعنی هم کسی بده چارجر شی خواهی it's nothing دیگه بابا هزی yeah And you see, and there is more green things to peel. yeah یعنی هم بالای اکسترا بال چه که دبابایی که مو بشه دیگه یعنی هم دو دانه بطریشی بطری درون یعنی هم بطری چارجر شی که گفته دخترم که اینجا گرین چیز داره میتونی که پیل کنی وازن دیگه یعنی هم خود کسی درون که موبایل درون هست اول بطریش رو باز میکنیم I'm gonna open this. اوکی یعنی هم موبایل بطری سه دانه بطری میداشته باشه یک شاید در داخل خود درون باشه دو تا نیشین باکس هستن این اختک بطری 24 9 دیگه این اختک بطریش مو باشه دو دانه خب این بطری رو والی در سایت میریم که بخیر یعنی هم بطری چارجر شی مکمل پیکینگ چی چیزایشی مکمل بسیار مقبول Thank you my daughter نینم بطری چارجر شی کی بسیار محکم دیگه بخیر Open it. I want it to اوکی بسم الله الرحمن الرحیم آفرین دخترم باز کرد بخیر That's sweet. بسم الله Wow. دوستان بو که ازم تجربه هیچ چیز نداریم انباکسینگ دیگه مو پروفشنال نیستیم دیگه میرخم یعنی نوتبوک و چیزایش هستن اوکی inside is nothing empty Yeah. یعنی هم چارجر شی Yeah. یعنی هم پیچکشی که امرای بال و چیزایش رو که
exchange کنیم. More wings. یعنی مروین گفته دخترم که دیگه هم بون دیگه یه چیسته خواهی هم یک تگ هسته دیگه بعد این رو باز میکنیم. It's a sticker, isn't it? یعنی دوستا یعنی هم اسکرینی ریموت کنترولی درون کی What's that? این را استفاده میکنیم بخیر. یعنی هم آن پنج هسته دیگه اینم مکمل کنترل اینجا دو دونه بٹن دیگه داره کنترل چی یعنی هم چیزا کاری چی که ده این نصب میشه دیگه اینم اسکرین چی اینم درون کنترلش. Do you have more? Yeah, wait, I will do it. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Wait. What's this? Asli chili. Okay. Papa, what's this? That's not the details of the drone. Okay. Diga dosta yenam. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. This is a tiny drone. Tiny drone thing. Yeah, man, a drone. That's so. Can I touch it? Yeah, of course. It's beautiful, no? It's a small helicopter. يعني دوستان دیگه اینم درون هست که بخیر استفاده کنیم داشتم ویدیوهای خوب بگیریم. اینم کسی که این فرانچ هست دیگه اینم که رپ بالای شما کم میگیره. Subscribe our channel and don't forget to smash that like button. دوستای نازنین گفته دخترم که چینل سابسکرایب کنید لایک کنید. بخیر درون هم گرفتیم ویدیوهای خوب بلده شما از جای دیدنی که کانادا بلده شما میگیریم دیگه این را ما جور کنیم باز در بیرون مرده امتحان میکنیم. خب دوستای نازنین یعنی درون رو بخیر واس کردیم انباکسینگ کردیم دیگه. اینم کامرش هست که چهار طرف موو میکنه دیگه. بالاش هم یعنی هم یک دانه بطری ده چیز ده اکسترا داره دو دانه بطری دیگه ده باکس بود. یعنی سنسرهایی که بالای سرش هست سنسرش هست که از محافظت میکنه از درخت و چیزا کنترل میکنه دیگه. این دزیرش یک دانه لایت هست که از طرف شب بلینکینگ میکنه دیگه. دو دانه کامرا دزیرش هست که سنسر داره که وقت در زمین میشینه و از زمین چقدر مسافت داره کلکش را کالکولیت کرده باز میشینه. سنسر این طرف داره دیگه طرف کامرا 6 دانه سنسر داره دیگه. اینم این جای چارجی یعنی جای مموریش هست جای مموری کارتشی دیگه. اینم جای چارجرشی یعنی از اینجا آن آف میشه دیگه. یعنی قی شیپ داره DJI Mini 4 Pro. دوستان یه خانه امتحان کنیم که در برو بازی رای کنیم. Landing.